السلام علیکم، صبح بخیر. دور اوسدکی کوئٹہ بسیار قدر زلزلہ مایا بعد زلزلے ونزویلا آفٹر شاکس خبرم د فارسی چیز مگا دیگا فسال ارزا مگا کی چیز ابو ماشین کی یاد ندرم کو کوئٹہ را کو مگا سایت خبر مشا انسو بسیار گاه بدک بسیار گاه منا بدک دیگا نزدیکای صبح بدک بسیار دور دراز زمین رسال دک موتر بدخواهم کی د توبه مسخواو بیدار نمشم مگر از خواب بیدار شدم وضو پاس دیگه خلاصه خواب ما دیسترب شد. روز عاشورا توالی بسیار مندهیم پایم قدر درد منه. امروز گفتم که یوم پنجم قسطی اختطاف یا اغوای خوره بلدی شب نقل کنم. یہ دوستا بسیار در شدت منتظر ازیه و ما پیشنا قسط خوشمور گفتم که مارا کلو ٹپ کرتا ہمارا بسیار زیاد از بعد دیدم که بے نظمیه ارکس کی دو اتاق درون مشا مایا مرم یک دو میزنا کوئٹہ گیارم یک دو میزنا ایک کنداق د سر میں میزنا د شانے میں میزنا ایک لغت میزنا ایک چپلاق میزنا امی طرف فهمیدم که بے نظمی ارکس از مرضی خو مایا دو اتاق زور خو بلیز ما معلوم نه دیست مرم زنجیر زده زنجیری بسیار لوک بود که او دو قلف داشت یک قلف شده یک دیست ممکن دیگهش خوب چغلا مکد این قص چغلا مکد او را هم جمعه خانم تر زیاد چغلا مکد بس تمام زیاد کس چون که اخلاقی ازگیر زو گم شدد و او بسیار زیاد خود خونجی نشو میداد او بلیم زیاد ناجایز مکد حالا منجی زندگی نه بزوری گورز نقل نم که ما دزو تایم روز غرض نگرفتم یک دفعه جذباتی شدم دوکری کردم بس مر بسیار لرزه گرفتد خلاصه وری گوغر دیگه نقل نم یک چند شاو بعد اینا مرا بیخی قدر ٹپ کد بسیار زیاد ٹپ کد انو اول نشاوه که از ما پرسان کد که عبدالحسینی اخلاقی دا کجایا ما اینین جو فهمیدم که نا خو خوب ما تر اول خوی تر خیال مکدم که نا مرز خاطر عبدالحسین اخلاقی اغوا کده اما او یک بحانه بود مر بسیار زیاد ٹپ کد بیخی کلو هم تر کی گفتم ایدیس مرازین جو بستا کده بود ایدیس دیگه مراز پشت بستا کده بود قدرسیس ریسپونی ایرانی او لخشم دیگه خودنشون خبرن او که خود خوشور ده درافتی او سخت شده مورد تنگ شده مورد دیست یادم را بسیار زیاد اوگرنه کٹوگای دیست از ما خون بود عبدالحسین اخلاقی که از ما پرسان کرد ما او زمان خبر نیم که وایس چیرمن اولی تنظیم بودم دویم چی بودم دیاد منه منده سیم چی بودم معاونی تنظیم بودم ایدایات منیه که معاونی اول دویم ارچی که بودم ایدایات منه منده اینا مر بسیار زدک اول نشاو که زدک و تر خاص پرسان نکدت ما طور چار میزنی نگفتم مارنه این شاو یادم مر اینا مر بسیار قدر ٹپ کرد مر روی کی خو کلجی کده بود یک بچه که میشناسم تیسا هم سر رو پور درو مالیم خوب پیر شده آدمی پیری هم که گیر کنم انشاءالله ما او لغدر که او دبلی دان من تا مر کی خو بودم سنه ای گفت که امو الفاظ که او استعمال کده ما مرقد شما مون گفتی بچی کوئٹہ گیا تمام شی بچے ننیا و اینی گپ مر بسیار زیاد سوخت کی مکد کی کوئٹہ گیا ای طرح کوئٹہ گیا کافرہ کوئٹہ گیا او طرح و ای مر سری ضد میں ورد میں تمام روز دا تنائی خو پیش پروردگار علم دعا مقدم کی خدایا یگو توراز دان مبور نش نہ دیگا کیا بس امو تر کیا مگیا متر نہ بشے کی کوئٹہ گیا بچے ننیا ای گپ مر بسیار مضبوط مقدمی کی نہ مر تھانے میں دت کی کوئٹہ گیا بچے ننیا اینمی گپ مارا بسیار مضبوط مکر بس صبح تبیگر پیش خدا ہم دعا مکروں کہ پروردگارہ دان مرا قلف کو یا پروردگار وقت کی ماں واپس پاکستان بورم اگر ماں ایگو چیز بے خزینہ اعتراف کنم
باز ایتر مشا کی اونجی کس نموگا که رضاو کل از بس کی قدر ٹھپ خورد مجبور شد ایگو گا گفت نه اونا باز مگان دو چپلاق زد خدا خدا دو چپلاقی تمام گبار نقل کت ای مرا گفت که ما سکون زیگاب برمنم یک بچه بود ناخدایش بسیار موٹا بسیار استور ناخدا داشت و ای رو ما خوب میشناختم ای کستا قد سرور بچه برار اسکر کراچی هم ده بود او زمان ساعتای دیجیتل گڑیای دیجیتل تازه هم ده بود دموک شیشه سیاه بود بٹن چیا تگمش زیر مکدی بس داغ نشو میداد آدم را 12 بجو 10 دقیقه 1 بجو 25 دقیقه او زمان کستا ای ده کراچی هم ده بود ما از دستایش شناختم اما ناخونای لوگ شمایر شناختم ای گفته که ما از کون زیگا برمنم خب مم بچه جوان بودی دیگه و د جوانی خو هر کس میتره یک تنها ما نیم هر کس میتره گبی غلط را زور داره نداره گبی غلط را تحمل نمیتنه ما میتر روی کی خواه بودم ما گفتم که اوش کنو دیگه غلط گپ نزن ای مادر ما دوزد ما گفتم گوخو بچهشی توف کدم بلی رویزی که مادرم دوزد بلی رویزی ما توف نمیتن روی کی خواهم خدا لزانویش توف ما رسید یا نرسید گفتم کونی از ما کونی ملانیه که از اون جار چیز برشنه یعنی میم تر روی کی خواه بود می آدم قدم دو خربوٹی خمی تر قدلغت که زد نه ده بلی دان ما اینی تر شده ده اوا رفت و واپس تا پریدم از بعد دیگه ما نفهمیدم اینا مرا زیاد زد اینا مرا کلوز دیق زد کی صبحشی خب یک دنا تیمی روغن من جشتت ما گلاب رویشم دیگه باید بگم شاشا ما منجی مکدم گوه ما منجی مکدم دمنیم زو اتاق اینا ور بروام نمو برد بوی زو هم مرا دیونا کده بود گنده کده بود خو اینا خبری چی مگفت مگفت تو معاونی تنظیمی تو چطور خبر نداری که اخلاقی کجایا اینا لی از یک نظری عادی کی تو خنی د نظر زنا میگب ناممکن معلوم شد که ما خبر ما باید خبر باشم که اخلاقی د کجایا لیکن شما اینا خبر دارین که دمنه هر تنظیم منی هر سازمان خود تنظیم از مو یک تنظیمی خدمتگار بود تنظیمی تروریستی نبود مو یگو دنا کماندو نداشتی مو ایش تربیت خودم و شخصی طور پر ایش تربیت نکردی فقط مو صلاحایی که مو رو میداد تربیت میداد که این صلاح رو ببرین این رقم استفاده کرد اونجی باز مو رفتی در افغانستان دیگرور یاد میدادیم اینا برای زنا اینمی باور کدو مشکل بود که هیچ طور خبر نداره مرا گفت که اخلاقی از دروازه جامع امامیه کی بر شد او را فلانی آدم بغل کده برد میں تنظیم فلانی کس پس شراف بزو گفت شما برین مو کم فاصله لم اینی گبار مر مگفت ای گبار هر کس مفاهمه کی منی یگو تنظیم یگو کارای یک بلوک کارای یک بلوک کارای که صرف بین سے 4-5 نفر ازو زیاد نہیں ہے بعض کارا بین 2 نفر بعض غیتا یگو کس تنای خم سرپیچی منا یگو کار منا سر احساسات مایا اینال مایا خب ازو پاس که ما معلومات کدم بعد ازو که ما از افغانستان آمادم بعد ازو که ما 6 سال اونجا زندان تیر کدم از اونجا که آمادم این گبار فهمیدم که این گبای زنا علمی گبایشی راست بوده ده باز هیچ طور شده ده نه ما مگم یک آدم چی قصه احمقه یک آدم چی قصه احمقه که تمام جاغوری را خلاف از موبال منا علی مدد خان را مکشا لاش را د بلی برفا پورتاونه 14-15 روز سرای امو آدمایی که تنظیمی بود سرای زنار منطقه کده بلی چوب خیمه شیخ کده د بازار سنگ ماشا میگردنه که هر کس طرفداری کویتگی یا هر کس طرفداری تنظیمی نسل نوی هزاره مغول شد موینی رقم سرش منطقه کده د بازار میگردنی بس امو آدم کی یمی کار رکده امو آدم چطور جرأت کده بس چطور حماقت منا یار یا کرتا دیگه اینیم روز خوشمو یا کرتا افغانستان
بالکل نافچپا خواهن نه از میرامور چی اول مایا از روزگان چی اول مایا شاود سنگرا چی کارامشا او ترم نبوده دیگه که اکتا اینال شما اونجا یکو امو فتوار امروز آقای استاد معلم ضیای وفایی امو فتوار امو مکتوب رکی تمام ملایو یک جیش دو غنور یک مر چاپ کده امور ما هم بس د یوگو قسطی برنامه خود د کامنت میدم که شما ور بخانین خود سایه اینا خو تمام شی فتوا هم داده بود نه که اینا رو بکشین سر از نار برین در مو برسنین مال شمو و توقعین که اینا اینا رو نیلین کامیاب شنا اگر اینا کامیاب شد اینا کسا قوم دوست مردمان اینا بس همون زمیناره که زمان عبدالرحمن شما ازگیر عرضه قبضه کدین اینا همون زمیناره ازگیر شما واپس نگره اونور اینا خبر کدن خب اینا دی این باید که ما بفهمیم که این مرتکه چطور اغوا چرا شد چرا پشت ازی بعضی کسا سوخته بود این گبره باید ما بگم دوباره تکرار نمازینم که امین مرتکه که اغوا کرده بود ما را شامل نکرده بود نه ما بالکل خبرش نبود کی کده کی نکده البته اینا که از افغانستان آمدن امین قومای قول مو که از افغانستان آمدن که مو اخلاقی د کویتا گم شده مو پس از مرام مو کس نیه از مو همکاری کنه مو از پس از بوری ور پیدا کنه ما امی لطیفی مقرره امی لطیفی مقرره ما قد موتر قد یک ڈرائیور دیگم داشتم که او دلگتی بود اردوی زناره یک تن پیسه تحویل کردم قد زناقتی که بورین بگردین آن جایی که میگردین اپرای خدا پیدا کن اینا خدا مج رفت کجا رفت خلاصه اینا لی اینوی عبدالسین اخلاقی رو ما دباری شیشه مورو بگم ای گاه که یک دفعه د جوانی خوب پاکستان هم دبود تنظیم دو زمان یک دنم مجله یک رساله برم کرد نام ذوالفقار امو ذوالفقار علی امو ذوالفقار که میتر دوسره یک شریکی مغز ذوالفقار علی دوسره نبوده وقد شمس قد ذوالفقار قد تلوار دوسره جنگ نموشه بخاطر ازی جنگ نموشه که وی نیره کم ورکی د جانی گو که زدی و بن ممنه پیش نموره لہذا او تلوار تمام چی ہمیشہ یک سره وی از بس کی خب د اون زمان نام داشت نه هر چیز لنگی آدم نام داشت پٹویش نام داشت سپرش نام داشت تلوار شمشیرش نام داشت دیگه یم نام داشت تلوار پیغمبر یا شمشیر پیغمبر نام چیز ذوالفقار بود او امر حضرت علی رضی الله بود دیگه مو د جذبه و نمزو جذبه مذهبی مو سخت مذهبی بودی در جوانی علم از مو که د بال مذهبی سر خو بخوره دیگه ای آدم دمی مجله نوشتم کرد امی عبدالحسین اخلاقی خوب فل مور مشناختی مو چقدر مضبوط د دین خو پابندی د مذهب خو پابندی بس مو چقدر قوم خو دوست داری وقتی که مو د اونجی صلاح قدر بردینال صلاح رسمو سلکن قومانه او از غیر اعضا هافتیز از پاکستان سلام برد هافتیز از ازرگو ایج نامو برد مو اونجی اقرار توسطی کلان اعضا پیدا کرد دوستای مو دا غلامانه بودم دیگه اینا شروع کردم کار شروع کرد از بعد مرم دعوت داد جوادی سارمات مرا دعوت داد دکان مرا هزار جات موزیک ما گفتم بالکل کده شما مایم از خدا بیامرزه شهید اسپیر دعوت داد امی رقم مو قد از نام کاریم کدی خمو از تمام ریزی جنا د سن سال مو بدی اینا که هر دفعه سلام و برد وی مو قد از نام مرفتی دیگ مو مرفتی دیگ مو خلاصه اونو جی همیشه مو قوما را خبرم کدی که و قوما اینی اسلحه را مو بلدیزی نور دی که شمو در یلوی خبال چینیا شمو راسکرنی بورن قد شوری جنگ فقط امو ازارستان را آزاد برین گرد گوشه شینی سامانا ماین اینار برین کس درون ازارجات هم دنه تنه اصلی هدف چیه یعنی توقن قوما مو چه قصد دورن دیش بده یا لشمو د خارج رفتین یا لشمو خبر نیم یک دودن لوچگی کوئی تگیر وش کدین خبر نیم
چی د نظر شمیا کہ کوئٹہ اترا کہ کوئٹہ اترا مو زمانے میں قصد دور اندیشی دشتی کہ انمی سلارا نگاہ کن بعد ازی کی شوروی مورا انمی ددر چو مخرا وشمو دیننجی سلا نیازمن مشن وہ زمان را یا غازہ واسکدہ بود کی خوچی دا استخباراتی پاکستان بود وہ زمان موم گفتی تمام دنیا اگر صلاح پیدا کنا عرضہ اینیم روز اسلحہ ندر چی آلا ایک چیز شی محفوظ نہیں ہے تفصیل نہ مگم اگر چی حقیقت بزیق بلو عرضہ زور میں نا ہیچ چیز یاد رہی روز محفوظ نہیں ہے وہ زمان ددیس یار کس سلامی نے اس کو یاد لکھو یک گروہی طالبو ہے کہ صلاح ددیس یار از دیس تمدو کس محفوظ نہیں ہے وہ زمان اگر ہر کس صلاح میں دشت یک حاضر نہیں میں دشت تمام حضاب میں دشت یک حاضر نہیں میں دشت بس چکار مشت زیرانم کو خالی پوٹوی خمینی میں نا دیگه مو هر کس که هر چی مگه اینا خود خود دا استخبارات پاکستان سودا کده بود مو خود کو سودا کده دی که هر کار کده دی هر کارم اگر کده دی در شما هیچ ربط نداشت مو فقط مال جور شده دی مو برای شما خرلی پشت کده می آوردی دخنیشم مرسندی نه شمور سودا کده دی نه یک وجب یک قریش زمین شمور د کس سودا کده دی نه یگو شمور آورده دی غلام پاکستان جور کده دی نه یگو شرایط پاکستان دا بلی شمو تحمل کده دی نه یگو کسرم آورده دی اینجی تسلیم دلجی کده دی هیچ کارم نکده دی فقط مو میوردی پسان خو اول دنایم خود که میوردی پسان اینا خبرنگار که غدرم دوک دا پاکستانم دو رفتور شروع کدی نا گفت یاره یگو در افغانستانی باید دا غول باشه که یار غیر که یگو خبرنگار مایه مو افغانستانی شما خلیزار وقتی اینالی عبدالسین اخلاقی را یک قصه ضمن که خط تنظیم چی تعلق داشت خود چی او را قد شما گفتم در مجله ذوالفقار از مو یادم نوشتم کرد وسان کی ایران رفته گمتر که ایران تمام رس مغزایش شسته شو منا ای آدم مغزایش شسته شو کده دیر پاس افغانستان رہی کده یہ مزین جس کوئی طرف کرد ای آدم کستا بال شد وقتی که مو بخی زیاد تمام جایا اکمالات مشروع شد چون بے پیریمو میں مت بے پرقال میں مت مو ہمیشہ مبردی دیگه ولایت فقی ور خطا شد مزموعی نارد تشکت یک رجبی یک اوحدی یک امی عبدالسین اخلاقی این یار تشکت کی خلاف زنا فتوا بدین کی نا کافر ہے دیگه از بدبختانه از تمام کده زیاد فعال شی امزی سے نفر ای اخلاقی دیگه د خانه مردمان غدر دائما مسجدہ مختلف جایا سخندانی مقدم ہوتی کوئی ٹگیا کافر رائز نال بگن نال بکشن آخر کی نشد اینا د خانه مردم قرآن برد و مردم را قسم داد کی دمزی قرآن شما را قسم همی حضرت کو پاکستان را بکشن نار دین موخ تازی حد را دوستای کلان مو میسفدای مو قد شما وعده کده بود که مو دبلی شانه هر خاتون شما هم یک گجدن تفنگ انشاءاللہ مرسنی لیکن چونکہ دیگه طرف کیستا اینا را صلاح کومک نم کد زیاد فوٹو شوار موار قدر بری زیاد ریم کد اونا خوش نداشت کی این جی خوب کومک از تمام دنیا بود نه دا پاکستان اون جی یک دنا صرف یک کشور بودو هم که تا امروز مفلس نه او قصد وزوز شم نبود اول خود تمام سامنای اسرائیلی را تاویل زنا کد تفنگای یوزی بود مخابرہ یا وائرلیس های اسرائیلی بود تمام کوشش زیاد کده سامنای اسرائیلی را از ملک عبور کنه تاویل ازنا کنه بسیار کم شی دیگه تفنگای M1 بود که از ولم قدشم دیگه مصاحبات نقل کدم و یک از گرنگ بود بلدیزو د کوګ مرفت باید اخر کنجګه مبرګي و تفنگ د جنگ دویم جهانی ناکام شد و اینالی خوب وقتی که ما د اونجی بندی بودم د باره رجبی خبر شدم رجبی بلی بیری کاکای خود دیرم اینی عرصه او هدی رجبی قد عبدالسین اخلاقی قرآن آخر که مردم از فتوای زنا نشد د خانه قرآن گرفتار رفت مردم را بال کد که آخر المدد خان را لاشی 12-13 روز د بلی برف من و سرای نفرای زمور منطقه د بلی چوبی خیمه همونطور که د کربلا سرای امام حسین خاندان چر د بلی نیزه گشتن د گنا همونطور اینا سرای آدمای زمور د بلی چوبی خیمه پیچ که د بازار گشتن که هر کس طرفداری تنظیم میشه مزمور سرای شنتر منچی منی خب بعد ازی که تمام کارار اینا کرد مور شکست داد صلاحا رو تمام قبضه کرد مو هم بیزار شدی مو هم اینجی جواب دادی که مو دیگه نموبری بلدیز نایی با چیز نموبری نه د زنا خدمت بنی اینا کستا
من kal khamir shishti paisla ke deke yaar ina achi khidmat ke liye ina idna fama una rabatar moro kafar muga goram de janas matush keda ये आदम यकस हमाकत कत यकस हमाकत कत कि अमजी रामत अजीरा केमादक वो यगो कसस खानवार अजीब बदा मा पसान की मालूमात करूं कि ये खुदा की जमीन जोर कब्जा कदा बदा ता नाम को किस कार कदा बदा वो दबरो तार दस्ता दा कदी गो कस वो लम्हा लम्हा इंजी मुकसाई की रगवा कदा बदा लम्हा लम्हा वरा खबर मकत ये इमरोज द खुजाया शाउद खनीस की नाना चतोर चिकार आखिर की अमरोज की रहीम से संदे बस अमरोज यजदान दरवाजा बाल هینالی ما خو دمزی فکر بودم تابالی کی اینمی آدما کستا مرم که اغوا کده از خاطر دی که ما آسان بودم ما کمای زنا بودم اما کماندر زنا کستا از آورده بود احمدی آورده دیگه منی زنا از کول قوم خیلی خودون مقدر بود اینا زیاد از ما دباره اخلاقی پرسان کرد که اخلاقی لکجایا برستیش هم قوما زندگی کدو بعد ازی که آدم در زندان برمشه آسونیه اگر خدا نخواسته ما اونجی خب اینا مر زیاد کی لط مکت این خو اینا از دان از ما بر نتنستی بودا کجای دا کجا نی ما اینا لم شما خبر نداری ما روی مسلم قبله یا ما تا او زمان را خبر نبودم که این کارا رکی کده و من زید از من زید چند نفر شدید بودا و دا کجا کده دا کجا نکده تا او زمان را ما خبر نبود البته اینا سر از ما فشار می ورده زیاد فشار می ورده که تو دا کویتا نامی چند نفر را بیدر که اینا کافره ما امینار پوسکنده گفتم که وقتی که شما مرا کافر مگین مرا چقدر زور داده ما یگو کوټګي دیگر چطور پیش شما بگین کی کافره کس کافر نیه دا کویتا راستیش هم دا کویتا تابال هم کس کافر دیه دیگه اختلاف جدا گبه امو ترم مو وقتی که مجتهد قدر داری بس اختلاف هست ده اختلاف ونزین شروع میشه تا بال کلوتر میشه دیگه مر مگفت هر کس که تو دا کویتا خوش نداری امور نامش بگر بگی اونو کافره ها تو رو دو شرط علم نی که تو بگی ما اول کافر بودم عالم مسلمان شدم و غیر از ما دا کویتا من کیسیت بگی دل تو نوشته کده می دی دل تو یکی تازه مر ټپ مکد اخلاقی رزم پرسان مکد استیز تی اینا بدلی شده رفت اینا دزی حد رسید که مر گفت کی صرف تو اعتراف کو که تو کسته ما اول کافر بودم عالم مسلمان شدم و غیر از ما د کویتا کی کافر امو لیست کینا د منه مختلف مکتوبای خددا از اندوالا از مورا از دکتر جواد از حاجی برکات از حسین علی صفی تمام را مگو تو نارم بگی کینا کافر گینا امو سیاست جناز روز اول می بود کی مور کافر گفتت فتوا داده بود می خواست از دان از ما بور کنه ما از خاطر نمزی پیش پروردگار عالم تمام روز دعا مقدم زاری مقدم که خدایا دان مرا قلف کو مرا مقص طاقت بیدی که ما امی بد را نتنم ما یعنی الفاظ بد استعمال ننم دیگه یعنی بسیار بده که ما اینمی کار از نشنه اینمی از دان ما بور نشنه که ما بگمان ما کافر بودم مال مسلمان شدم اور فلانی هم مسلمان آخر کی هیچ کارم نشد خدا رحمت کنه سردار سادات مرحوم اونا مگفت تو دا پشتی حیدری استایا اونا مگفت آخر چی مرا گفت که نام سردار سادات رو بگرد بودی سردار سادات کافر اینا اگر ما قوما اینمی اشتباه مقدمه امروز ما سر نداشتم پیش شما امروز ما سر خوب بال کدا زندگی نمیتونستم اینمینا شروع که مر ټپ مکد اخلاقی رزم پرسان مکد ازوبات بلی نمزی فشار میں ورد که خود تو قبول کو که تو کافری ما گفتم او بے غیرت مردم د خانه هر کدم شم جای نماز مفاتح اسباب میا عطا حمله حیدری اسباب میا د پایا جیگون شم کوثرا ذاته میا جای نماز قدمور تسبیح د خانه شم ذاته میا تو چطور شمو چطور مر کافر مگن مگر نه اتیت خوب مرتکب تو کافر بدی البته لطفیات مرم دوزد 3-4 دفعه مرا دمکی داد گفت ایدری دیگه د علمدار اور دراز شده نمیتونه ما کم دمکی ایدری درباره ایدری مر تهدید نکو ما این دست ما کل پای ما کل په پیش شمویم
شمو بورین د پیش شمو اگر وقت غیرت درې خویدری اختطاف مکدینه مارا اسود گیر کې دی کمای ته بدم مارا اختطاف کدی اور دی کوینا ما یا گپ شمور بگم نه کی طبقه ملا قدر تر صندوقه مستا چرا کی اینا کار نمنا اینا همت ندره اینا کس از نکام پیسه میگیره اینا از طلاقم پیسه میگیره از طلاواتم پیسه میگیره از دوام پیسه میگیره از هر کار اینا پیسه میگیره اینا کس همت نداره که کار کنه اینا همت نداره که زحمت خواری کده بری خنان پیدا کنی یک دنه شیخ اکبری که از ناور بود بچای شالی اسکول داره د بروری اون مباهید آدم بود که روزانه برم شد روزانه مرف کاری مو روزانه مگی دیگه نه اینی کارای روزانه مکد خانوار خورنان میں ریڑی مزد گئی کہ یک چیز سودا مکد گئی یک چیز سودا مکد بچای شیالم هم ترنیک بچ شایع بچای شیالم ہونا نایال بچایش مفتخور نو آدم خودش مفتخور بود ما پورا نام سزیاد مرفتا خیال مکز ناور بودد اکبری نام داره دیگه قوما اینی پنجمنا قصد که ما بلدشم گفتم اینی میره وضاحت دادم که خب ازمینه زنا اگر نفر نمکد ازمینه خودون چی هر لحظه دوباره از خود چی مور اول امی اندوالا از مور اول نمیداد امینا کدت دیگه رزمی که وقتی که تو تمام قوم را تاوان رسندی یا کرتا سلسله اصلا بردور یا کرتا خط کری د پای قوم قد تیشه زدی و اتمنی گو دنه سوختا پیدا مشدی که می کار رمونه به اجازت منه یا با اجازت منه لیکن ای کارا باز ما تکرار نم ای کارا دباره چند آدم بیلا می کارا من کلق صلاح کدمونه نه و دویومی که ما وقتی بود ما مزی خاطر دوستا ما خبر نکد ما سیویم خاصیت سیویم ای بود که ما دار ما پاره پیش از ما یگو کسی گو راز را نمگوت مگوت پیش دزاو تل که گفتی او تمام دنیا رو مگا هر کدام زنا که کده بود اینی گبا بود ای هم بسیار زیاد یزی فکر کدد اور اوی رو اونمو قید پال کده بود اونمو قید کی ای طرفی اڈه سری آو رہی بود دیگه آدم از خود چی قنجره ای طرف ملاو بود هر لحظه ازیر اول میدادک و ما پسند شنیدم که زمینه میں منای شد گفتد دمین خانه تقسیم کده دنام خود کدد کی چیز کار کدد همین شیخ اخلاقی دیگه چی باز انشاءالله د دیگه قصه نقل کده مورم یال بسیار قدر جذباتی شدم همو تیم یا که ما منیشی حاجت خود پورا مقدم همو تیم رینا روزا بدو بدر نمکت قوما چی بد بوی بدو تاغ مکی یک سراغ هم نداشت نه یادم که ما بازم مر لفظه میگرم ما شمور گفتم که نیشنل جغرافی دو دفعه سه دفعه آمد که قصه خود جور کو مو خدا خطور چی قصد دالر میدی ما که نقل مقدم تمام ملارزه میگرفت از بس کی جذباتی مشدم سی این این امی نیشنل جغرافیک والا تو تام کرد آخر چی دوستار گفتد که بھائی مو دیگه پیش از اونم یا گرمو اٹفیل شد بس بانش تا پایز موم شیلا که نمی قصه را یا لم که است ما راستی شی وقت که متباد یاد مایا وقت که ظلمات یاد مایا وما اینی ششتا کس تصور نمی کنه نه اتاقم بنده 50 دفعه مره مگوت وصیت خو نوشته کو ما وصیت خو لیکا کدم چې مر بسته مکد گوشام په مچ کوم کد نست پای مخال دې کول پد از اول کول پد بز مر سر موتر شنده مبور دور استم کد مگوت کلمه خو بخان ورم نقنم خودون چې گوایا یک بلوک زنده تا امروز زینا از ما کلمه خواندن اتنست بلی دانو گفتم کلمه که از خدا باشه پیش شمونه میخوانم غدر مر یک شاو مر بسیار غدر زد اوره was د وخت نقل نمو چاری کو خوش یک قصه دیگه اینی در روزه را با تا بالی نقل کدم بریش مزی بعدم بسیار روزه سخت ما تیر کدم خوبا 6 سال د یک اتاق طریق بمنی هر دا روز بعد با یا بگه وصیت خو لیکا کو امشاو موت و مکشی بس کار مشه دیگه چی رقم زندگی مشه قوما واقعی که سنگ باشه پاره مشه سنگ انسان رمزو خو گفته که از گل نازکتر از سنگ سختتر خدا تمام شماره انزی تر روزه نجات بده خدا تمام شماره محفوظ بلا که د زندان نرین نه د تهمت ناق گرفتار نشین و خصوصا د گیری عزی که فل پاور داره د گیری عزی نه خدا تمام شمار نگاه کنه سلامت بشین